برخلاف چیزی که خیلی از مردم فکر میکنن، آمریکا برای حمله به ونزوئلا فقط آماده نشده، بلکه برای حمله یا گسترش نفوذ خودش در چند کشور آمریکای جنوبی داره برنامه‌ریزی میکنه و سیستمی هم که داره اجرا میکنه همون سیستمی هست که روسیه در اوکراین پیاده کرد، یعنی شباهت بسیار زیادی به اون سیستم داره. در ادامه این تحلیل ما به بررسی اتفاقاتی که داره در منطقه آمریکای جنوبی رخ میده میپردازیم. کاندیداهای حمله آمریکا به اون کشورها رو معرفی میکنیم و از همه مهمتر بررسی میکنیم که این حمله آمریکا قراره به چه شیوهی صورت بگیره و چه تغییراتی در اون ایجاد شده، خصوصا اینکه اینها میخوان شبیه روسیه این حمله رو انجام بدن. پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. به نام خدا، سلام عرض می‌کنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال یوتیوبی شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و امیدوارم که حال دلتون خوب باشه و آماده باشید برای یک تحلیل دیگه. ما در مورد حمله آمریکا به ونزوئلا قبلا تحلیل‌هایی داشتیم و در اونجا عرض کردم که ساختار حمله آمریکا از یک حمله کلاسیک گسترده برای مثلا تصرف کامل ونزوئلا تبدیل شده به یک حمله متفاوت، یک حمله که مختلفه با اون حملات گذشته آمریکا نسبت به عراق، افغانستان و جاهای دیگه. دلیل این امر اینه که آمریکا اومده بود حمله کنه به ونزوئلا و این برنامه رو از قدیم داشت. یعنی خود ترامپ، یا بهتره بگیم کانون ترامپ پنتاگون، از قبل این برنامه رو گوشه ذهنش داشت که هر جوری شده باید ونزوئلا رو ما بگیریم. چون ونزوئلا یکی از عظیمترین منابع نفتی دنیا رو داره. یه ویدیویی من در کانال تلگرامی ایران شهر خورشید گذاشتم. اونجا نوشتم که یعنی نشون دادیم که ترامپ داره میگه سال 2024 میگه که من اگر بیام فلان کنم بهمان کنم باید بریم ونزوئلا رو بگیریم، کامل مال خودمونه. چرا ما باید از این ونزوئلا نفت بخریم؟ ونزوئلا زمانی که در دوره اول من داشتم میرفتم در حال فروپاشی بود و کافی بود ما بریم اونو بگیریم و همه چیز مال خودمون بشه. امروز ترامپ داره همون حرفا رو تکرار میکنه و فقط محدود به ونزوئلا هم نیست. در تحلیل‌های گذشته، تحلیل‌های دورتر بارها عرض کردیم دنیا داره نظمش خرابش از بین میره و داریم وارد دوره جنگ‌های منطقه‌ای میشیم و بعد وارد دوره جنگ‌های جهانی خواهیم شد. در جنگ‌های منطقه‌ای هر کشور یا هژمونی که قدرتمنده، کشوری که سرش به تنش بیارزه سعی میکنه بره کشورهای اطراف خودش رو بتونه تصرف کنه هر جایی که میتونه و موقعیت خودش رو مستحکم میکنه که برای جنگ‌های جهانی آماده شه. مثلا یک کشوری مثل ونزوئلا که دارای منابع عظیم نفت و گاز و البته نفت، این کشور برای آمریکا که یک کوه طلا رو داره. کشورهای اطرافش هم همینجور. اون منطقه‌ای که ونزوئلا هست، کشورهای مثل کلمبیا هست، اینجا به خاطر آب و هوای بسیار عالی، به خاطر خاک بسیار حاصلخیز، منبع تولید غذای نامحدود محسوب میشه. شما هر چیزی اونجا بکاری کشت میشه و میتونن مردم استفاده کنن. به همین دلیل ایران الان از زمان احمدی نژاد فکر میکنم اونجا کشت فراسرزمینی رو انداخته بوده. یعنی رفته بود اونجا نظارت داشته، کاری انجام داده. در زمان شهید رئیسی دیگه رسما اعلام شد که ما اونجا کشت فراسرزمینی داریم و باید کارهای بزرگی انجام بدیم. حالا با تمام این اوصاف، در گذشته آمریکا حمله نظامی مستقیم خودش رو کنسل کرد. چرا؟ چون ایران اونجا حضور داشت، روسیه هست، مستشاران ایرانی هستن، اومدن یه ساختار بسیجگونه برای مردم ونزوئلا تعریف کردن. تو این ساختار بسیجگونه اگر آمریکا وارد این کشور شه، یعنی حملاتش رو انجام بده به صورت گسترده، مردم درگیر میشن با آمریکا و یک بهترین حالت، یک ویتنام جدیدی برای آمریکا رقم میخوره. اینه که چند سال گرفتار میشه و بعد با خفت خارج میشه. در حالت‌های بدتر اینه که آمریکا همون اول جنگ ضربات سنگینی میخوره، کشتی‌هاش، ناوهاش ممکنه به خطر بیفتن و آبروش کامل بره. سیاستش رو تغییر داده، میخواد بره به سمت استفاده از جنگ‌های غیر مستقیم. اول برنامه‌ریزی کرده بود که حمله کنه، اون کاری که در ایران رقم خورد، سران ونزوئلا رو بکشه، بعد از داخل ونزوئلا یک کودتای نظامی ایجاد بشه، یک کودتای سیاسی انجام بشه و مخالفان مادرو و دولت کنونی ونزوئلا بیان روی کار. اون جایزه صلح نوبل هم که اون خانم دادن از مخالفان مادرو است به همین دلیل بود. اما به علت همون بسیجی که عرض کردم این طرح هم تا حد بسیار زیادی به شکست ختم میشه. یعنی آمریکایی ها روش اصلا تمرکز 100% ندارن، هیچی. اومدن طرح جدیدی دارن پیاده میکنن، میگن ما با یک حمله تند، سریع و
به قول معروف یک حمله رعد آسا نمیتونیم بیایم با ترور چند نفر از رهبران ونزوئلا حاکمیت رو تغییر بدیم. چیکار باید کنیم؟ باید ورود کنیم، بخشی از ونزوئلا رو بگیریم و حتی اطراف ونزوئلا مثل کلمبیا بخش‌های از سرزمینش رو تصرف کنیم و نگیم به خاطر جنگ، بگیم به خاطر یه سری اتفاقات دیگه مثل تولید مواد مخدره. اینجا کارخانه‌های تولید مواد مخدر هست، فقط من جاشو میدونم، میام حمله میکنم اونو میگیرم. وقتی این کارو کردیم دقیقاً همون سیستمی که روسیه در اوکراین پیاده کرد دیگه. روسیه تا 2 سال اولم نمیگم ما وارد جنگ شدیم، که میگم عملیات ویژه نظامی است. یه سری مناطق هستن روس‌توار هستن، من باید برم اینها رو نجات بدم. دولت اوکراین پدر اینها رو درآورده. آمریکا میخواد همچین کاری انجام بده، بره سری مناطق رو بگیره به بهانه مواد مخدر و اونجا نگی جنگ است، بگی آقا من میرم بیرون فلان میکنه. نه، اجازه نده دولت ونزوئلا واکنش نظامی داشته باشه بهش به عنوان یک جنگ و مردم ونزوئلا هم اینو باور کنن که این جنگ نیست، یک اشغال موقته. این اتفاق اگر افتاد از داخل خاک ونزوئلا، اون موقع آمریکایی‌ها میان اینها رو تجهیز میکنن، سازمان سیا میاد وارد میشه، کودتای داخلی انجام میشه و دولت ونزوئلا ساقط میشه. آخرین تاکتیک هایی که الان داره رخ میده به نظر میاد این اتفاق داره رقم میخوره. اما یه امایی هم اینجا هست. بخشی از پنتاگونی در آمریکا هست که میگه اگر ما نتونیم با یک حمله سراسری به ونزوئلا مثل اون چیزی که در عراق رقم خورد ظرف حداکثر 1 ماه دولت این کشور رو ساقط کنیم، ما در جنگ های جهانی حرفی واسه گفتن نداریم. باید هر جوری میشه این کار انجام بدیم و به همه ثابت کنیم که آمریکا هنوز قدرت اول دنیاست و بهش فرماندهان دیگر فشار میاره، میگه آقا قبل از که شما اون طرح رو اجرا کنید بذارید ما یک حمله سراسری داشته باشیم، اینو امتحان کنیم. آیا میتونیم با یک حمله سراسری ونزوئلا رو کامل دولتش رو نابود کنیم، ارتشش رو نابود کنیم و حاکمیت ونزوئلا رو به دست بگیریم؟ اگر این کار کنیم که در کل دنیا میپیچه که آمریکا همون قدرت سابق رو داره، همون چیزی که سال 2001 و 2003 بود. اما اگر نتونستیم این کار کنیم، حال شما شیفت بدید یا تغییر بازی بدید، برید به سمت اشغال برخی از مناطق ونزوئلا و ما میگیم این حملات برای زدن مثلا سرپل‌های مواد مخدر بود. چه دروغی سرهم میکنه میدیم به خورد مردم دیگه. و به نظر میاد آخرین حرکتی که اینها دارن میزنن اینه و غیر از ونزوئلا کلمبیا هم هدف بعدی آمریکاست. کلمبیا در کدوم پازل تعریف میشه؟ در پازل حمله نیابتی که الان خدمتتون عرض کردم. ببخشید، حمله غیر مستقیم، یعنی میان اشغال میکنن، میگن به خاطر مثلا گرفتن مناطقی که تولید مواد مخدر میشه، کوکائین انجام تولید میشه، ما میریم اونجا رو میگیریم. و اینجاست که کلمبیا نزدیک ونزوئلا هم مرزن. اگر بتونه در کلمبیا دولتی خودش رو بیاره سر کار و اون شبه نظامیان شورشی بیاره رأس کار، همونها میتونن بعداً به ونزوئلا حمله کنن و اونها هم طرفدارانی در خود ونزوئلا دارن. به همین دلیل خدمتتون عرض میکنم که برنامه امروز آمریکا تو این منطقه داره تغییر میکنه. حضور ناوگان دریایی آمریکا به همراه بالگردها، هواگردها و حتی هواپیماهای بمب افکن نسل جدید بیانگر این موضوع است که اینها دارن رزمایش‌های هوایی انجام میدن. تأکیدشون روی رزمایش‌های هوایی و بعد به صورت زمینی هم احتمالاً ورود میکنن، همون مطالبی که عرض کردم. اما احتمال زیاد بیشتر هلیبورن خواهد بود، خواهند رفت یک منطقه رو بگیرن و سعی میکنن از اونجا خودشون رو گسترش بدن. نکته دیگری که باید خدمتتون عرض کنم، اینا یه طرح دیگر هم برای ونزوئلا دارن که به قول معروف بی رابطه، بدون ربط با طرح جنگ اقتصادی آمریکا با چین نیست. جنگ اقتصادی آمریکا با چین رو قبلا توضیح دادم در تحلیل‌های قبلی. حتی ایران پدیده خروج ناوگان نفتکش خودش از سایه و حرکت اینها با پرچم ایران بابت همین جنگ چین بوده که در دام درگیری‌های نیابتی بین آمریکا و چین نیفته، چون چین خریدار اصلی نفت ایرانه و اگر چینی‌ها با آمریکا درگیر باشن در دریا، آمریکایی‌ها میتونه کشتی‌هایی که مثلا با پرچم پاناما هست یا با پرچم هر کشور دیگه و نفت ایرانو به چین میبره، اینها رو بیاد توقیف کنه. خب مبدأش مشخص است، معلوم میشه جعلی، چینی‌ها نمیتونن حرف بزنن، کشتی توقیف میشه. سر کی کلا میره؟ سر ایران و باری که از دست رفته کلا میرفت دیگه. اینجا بود که ایران اومد پرچم خودش رو از سایه بیرون آورد، کشتی‌ها و نفتکش‌ها با پرچم خودش حرکت میکنن و ایران ثابت کرد که یعنی قبلا ثابت کرده که اگر کسی دست به این ناوگان نفتکشیش بزنه 2 برابر یا 3 برابر باید هزینه رو پرداخت کنه و خب این کار داره انجام میشه. حالا این نفتکش‌ها و این جنگ اقتصادی که الان عرض کردم بی ربط با نفت ونزوئلا هم نیست.
در تحلیل‌های قبلی ببینید، اونجا من کامل توضیح دادم که آمریکا میخواد بیاد نفت ونزوئلا رو بگیره. چرا؟ چون جنگ بعدی، جنگ جهانی بعدی، نفت و گاز، خصوصا نفت، اصلی ترین منبع انرژی، هم ارزان، هم جابجاییش راحته، هم همه جا در دسترس هست. در بالاترین نقاط کوهستانی میتونید با یک مثلا میگم تانکری ببرید، هر کاری بخوای میتونی انجام بدی. و ماشین جنگی کشورهای دنیا در زمان جنگ‌های گسترده و طولانی نفته. همشون اینو میدونن، نفت و مشتقات نفتی. انرژی صلح‌آمیز هسته‌ای و انرژی سبز و انرژی فلان بهمان باد و خاک و آب اصلا معنا نداره اینجا. اینها مال زمانی که دنیا یک نظم داشته باشه. حالا آمریکا اونجا کامل عرض کردم که آمریکا به چه دلایلی میخواد بیاد ونزوئلا رو بگیره، این نفت رو در اختیار بگیره که حالا بعدش بیاد به سراغ منطقه ما و بعد چین. اینو حتما برید ببینید. فکر می‌کنم یه هفته پیش تحلیلش بوده یا 2 هفته، الان حضور ذهن ندارم. این احتمالی که الان خدمتتون عرض کردم نیاز به یه سری مقدمات هم داره. یعنی آمریکا بعداً اگر بخواد درگیری اقتصادی خودش رو با چین افزایش بده، نیاز به مانورهای گسترده دریایی و آموزش ارتش خودش داره. یه ارتشی که امروز در دریا اینها سالیان سال هست که درگیر نبودن، جنگ دریایی اصلا تجربه نکردن نسل جوانش. نهایتا اینا رفتن نزدیک یک کشوری با ناو هواپیمابرش حمله کردن 20 سال پیش و یک کشور رو نابود کردن. نسل جدید اصلا آموزش ندیده. اتفاقاتی که در ونزوئلا میخواد راه بیفته و راه افتاده و این عملیات ها و آزمایش ها در مورد آموزش خود خلبان ها، نیروهای نظامی و افسران آمریکایی، افسران ارتش آمریکا است. اینها باید آموزش ببینن، چون چنین حجمی از تسلیحات و نمیدونم تجهیزات برای حمله به ونزوئلا منطقی به نظر نمیاد، اونم با فاصله‌ای که آمریکا الان داره. نیازی نیست مثل عراق اینها رو جمع کنه اونجا بذاره بمونه بشن سیب که فردا ونزوئلا اگر موشکی از ایران دستش اومد بهش حمله کنه. یا قایق‌های تندرویی که ایران مثلا اگر بهش داده باشه که رسانه‌ها میگن داده، با قایق‌های تندرو بتونه به ناوگان آمریکا حمله کنه. اکثر اینها موشک انداز دارن دیگه یا راکت انداز. خب پس منطقی نیست بیاد ناوگانش بیاره نزدیک ونزوئلا و اینها رو در معرض خطر قرار بده. کافی 1000 کیلومتر 500 کیلومتر، حالا بستگی به نقشه داره، از ونزوئلا فاصله بگیره. جنگنداش میان بمباران میکنن، اون نیروهای کاماندوش یا تکاورهاش میتونن هلیبورن کنن و هزار تا چیز دیگه که میتونه رخ بده و آمریکا وارد یک درگیری به قول خودشون پیروزمند بر علیه ونزوئلا بشه. اما اینکه ناوگانو ببرن اونجا بشه سیبل، خب این منطقی نیست. به نظر میاد این حضور ناوگان در این تجمع سنگین صرفاً برای یک چیزه، اونم اینه که اینها آموزش ببینن در محدوده دریایی تنگ و باریک مثل دریای چین، بتونن آزمایش‌های یا عملیات‌های فوق‌العاده مهمی رو اجرا کنن که اون دریا رو ناامن کنن. سفری که ترامپ اخیراً داشته به جنوب شرق آسیا، ژاپن و کشورهای اون منطقه علیه چین بوده و یک اتحاد میخواد اونجا ایجاد کنه. حالا بخش اقتصادی جای خودش، بخش نظامی امنیتی رو عرض میکنم که این اتحاد وظیفش اینه که جلوی رفت آمد کشتی‌های دریایی و اقتصاد چین رو بگیره. چینی‌ها این از قبل پیش‌بینی کردن و دنبال ایجاد کریدور راه ابریشم جدید هستن که بیاد از منطقه آسیا و ایران عبور کنه و بره حالا به اروپا و آفریقا. نکته مهم اینه که 1 ماه پیش بود فکر میکنم حالا در مورد همین کریدور من صحبت کردم، گفتم کریدور پاکستان، ایران و ترکیه میخواد راه بیفته. تحلیلش رو در کانال تلگرام گذاشتم، اینجا هم فکر میکنم کامل در ویدیوها صحبتی داشتیم. خیلی از اون کارشناسایی که ادعاشون میشد اون موقع، مخصوصا طرفای غربی، غربگراها، اومدن گفتن نه چنین چیزی امکان پذیر نیست. خودت تو گفتی اصلا عصر کریدورها تموم شده و این حرف خودت رو نقض میکنه. اونجا عرض کردم، گفتم من عرض میکنم عصر کریدورها تموم شده چون نظم دنیا پایان پذیرفته. اما اون عصر کریدورها رو شما تعریف کنید، اون یعنی اینه که طرف بره یک کریدور بزنه، مثلا مثل کریدور عرب مد از هند به اسرائیل. و این کریدور وقتی ایجاد میشه، اسرائیل و کشورهای عربی و هند همشون منافعشون تجمیع میشه، اینها مجبور بشن برای حفظ منافع اقتصادی خودشون بیان اجماع امنیتی داشته باشن، اجماع به قول معروف نظامی داشته باشن و ژئوپلیتیک منطقه بر اساس این کریدور تعریف میشه. یعنی این کریدور باعث میشه که یک کشوری مثلا مثل امارات جایگاه یا وزن سیاسی و ژئوپلیتیکی بیشتری پیدا کنه، بیاد همرده مثلا اسرائیل و حتی هند بشه تو بخش تاثیرگذاری توی بازارهای جهانی. ببینید امارات به خاطری که این کریدور قرار بود راه بیفته و این کشورهای تولید کشورهای آسیایی بیاد از طرف هند وارد خاک امارات بشه، بره عربستان و بره اسرائیل،
اونجا امارات اگر یه زمانی می‌خواست این کریدور رو قطع کنه، تمام این کریدور دچار بحران می‌شد. یعنی یک ابزاری می‌ساخت که هژمونی خودش رو سنگین کنه، ببره بالاتر، وزن بده به وجود خودش، در سیاست منطقه اثرگذاری داشته باشه. این میشه نظم کریدورها. اما الان چه اتفاق افتاده؟ الان اون نظم تموم شده. الان ایران اومده یک هژمون ساخته و هژمونش رو معرفی کرده و اعلام کرده من توی این منطقه میخوام نظم خودم رو پیاده کنم و برای اون بها دادم. بهاشم جنگ با ابرقدرت دنیا و آمریکا است. تو این جنگ من تا حالا پیروز شدم. اونها مجبور شدن عقب نشینی کنن و منطقه دستشون نیست. حالا من که هژمون هستم، شما مجبورید بیای با من کار کنید، نظم اقتصادیتون از سمت من تشکیل بدید. چرا؟ چون راه دیگه ای ندارید. اگر بخواید راه دیگه انجام بدید 7 اکتبر رقم میخوره یا اتفاقات دیگه میفته. اینجا مجبور میشن، یعنی ایران با اون قدرت نظامی که داشته، با اون هژمونی که داشته، برعکس قبل میاد یک کریدور تعریف میکنه. نه کریدور باعث بشه که قدرت نظامی و ژئوپلیتیک ایران افزایش پیدا کنه، بلکه قدرتی که افزایش پیدا کرده باعث میشه این کریدور زده بشه. کاملا برعکسه. این خورده پیچیده است ولی کمی فکر کنید متوجه میشید. تو این ساختار حالا چین هم مجبوره برای اینکه در مقابل تهدیدهای آتی آمریکا مقابله کنه، دو تا کار انجام بده. اول حالت تهاجمی بگیره، دوم بیاد کریدور راه ابریشم جدیدش رو فعال کنه و سعی کنه هر چقدر میتونه از این کریدور انتقال بده. خب این کریدور اصلی یک شاهرگ در نظر بگیرید که از چین میاد از شمال افغانستان، یکی از اونها میاد وارد ایران میشه و میره به سمت اروپا یا آفریقا، که قبل از سوریه سقوط کنه قرار بود تا مدیترانه تو همین کریدور ایران به دمشق حرکت کنه. حالا سوریه سقوط کرده دیگه، اونجا مجبورن خودشون با هم کنار بیان و حتی صحبت هایی که در مورد نزدیک شدن ایران با سوریه مطرح میشه، برخی از این جنس میبینن. کاری به صحت و یا کذب بودنش ندارم، میگم برخی از این نظر نگاه میکنن که ایران میخواد دوباره بخش از این کریدور داشته باشه که این تنفس اقتصادی رو به دست بیاره، که چینی ها بارشون بیاد تو ایران و بره حالا اونور، یعنی اون شاهراه شکل بگیره. وقتی اون شاهراه شکل بگیره، یعنی قبلش هژمون‌های ایران، چین و روسیه با هم دیگه توافق کردن و هم نزدیک شدن و توافقات راهبردی امضا کردن، تعاملات راهبردی دارن. اینها باعث میشن که اون امنیت کریدور حفظ بشه و این سه تا کشور سه بلوک بشن، بلوک شرقی کامل با هم ترجمه پیدا کنن. این شاهرگ اصلی. حالا شاهرگ اصلی نیاز داره به تعداد زیادی مویرگ یا رگ‌های فرعی که اینها بیان خون از این شاهرگ بگیرن، به جای مختلف ببرن و برعکس مواد غذایی جای دیگه رو بیارن وارد این شاهرگ کنن. یعنی این کریدوری که ایران بین پاکستان، ایران و ترکیه رقم خورده بسته شده، یکی از رگ‌های این شاهرگ محسوب میشه. هر چقدر اون شاهراه‌های فرعی بزرگتر باشه، شما اون رو به صورت رگ ببینید، هر چقدر جزئی‌تر باشه مثلا اون رو به صورت مویرگ ببینید. مدتی پیش اینها در رسانه‌ها عنوان شد که ترکیه میخواد از بندر مثلا عراق یک راه بزنه، بندر بصره یک راه بزنه بره به ترکیه به عنوان یک کریدور. خب اونجا خیلی اومدن دوباره گفتن ایران سرش کلاه رفته، فریب خورده. اومدم عرض کردم اونجا که چنین چیزی نیست. اینها اگر شکل هم بگیره برای ایران خطر داشته باشه، بغل گوش ایران نابود میکنن، اینا اصلا کاری ندارن. اما اینها خطر آنچنانی ندارن، چون اگر اون کریدور اصلی شکل بگیره، تمام این به قول معروف تمام اون ساختارهای اقتصادی کشورهای اطراف ایران وابسته میشن به شاهراه اقتصادی ایران. یعنی هر چقدر این مویرگ‌ها بیشتر بشن، توان اون خط راه ابریشم جدیدی که الان چین میخواد بزنه، اون پرقدرت‌تر میشه. اقتصاد ایران بر اساس اون رشد میکنه، امنیتی که داره باز بیشتر غلبه میکنه، چون اون شاهراه‌های دیگه وقتی معنا پیدا میکنه که این شاهراه اصلی باشه، مویرگ وقتی معنا پیدا میکنه که رگ اصلی باشه. اینو در نظر بگیرید. این به خاطر اینه. حالا آمریکا برای که جلوی این اتفاق بگیره باید بیاد با چین مقابله کنه. چین دو تا راه داره، یکی در مقابل آمریکا تهاجمی باشه، دوم این شاهراه رو بزنه که این راهها داره اتفاق میفته، شاهراه‌ها زده میشه، کریدورها بسته میشه. نه کریدور اصل کریدور رسم خیر، در دوره تاثیرگذاری هژمون‌ها بر سطح حمل و نقل منطقه، اقتصاد منطقه و جهان هستیم. نزدیک جنگ جهانی ها معمولا این اتفاق زیاد رقم میخوره. سعی میکنن هژمون‌ها که راههای جدیدی برای ارتباط با متحدانشون پیدا کنن، سوق‌رسانی انجام بدن، سوق بگیرن، انرژی بدن بگیرن، تجهیزات بدن بگیرن که اون جبهه واحد شکل بگیره. و اینها نشانه شکلگیری جبهه واحده. سفر آمریکا به جنوب شرق آسیا هم نشانه شکلگیری جبهه‌ای است که علیه مشرق میخواد جبهه شرق شکل بگیره. من بیشتر از این وقت شما دوستان نمیگیرم. حتما ویدیو لایک کنید
خیلی تاثیر داره توی رشد کانال و دیده شدن. عذرخواهی میکنم اگر صدا من میگیره، بعد از چند کلمه صحبت چند دقیقه صدا میگیریم بابت حالا مشکلاتی هست که انشالله حل میشه. اما حتما سعی کنین هر چقدر میتونین از کانال حمایت داشته باشید. لینک حمایت در بخش توضیحات هست، خصوصا برای دوستان خارج از کشور حساب پیپل هست اونجا. به راحتی بدون هیچ دردسری میتونین حمایت های خودتون رو انجام بدین. حتما با ما همراه باشید. انشالله به زودی تحلیل بعدی هم در مورد اتفاقی هست که مربوط میشه به منطقه خودمون ایران و درگیری های ایران با اسرائیل که اونها خیلی مهمه. انشالله هر جلسه در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.